مادرم. ملامت دنیا کشیدم، من مادرم به کلفت دنیا گریستم. هرچند سنگ بستم من زندم هنوز، هرچند سنگ هیکلم من ناله میکنم. من ناله میکنم برای جگرگوشه های خیش، من گریه میکنم برای شهیدان نوجوان. من روز رستخیزی میخواهم از خدا، من روز دادپرسی میپرسم از جهان. ای نامبارکان تا در پی شکنجه آدم نشسته اید، این خشم مادرانه من کم نمی شود. فریاد مادرانه من میرسد به گوش. شبها من از مجسمه مرمری خیش میخیزم و به قصد شما میشوم روان، که لحظه به سایه من روبرو شوید. ای هرزه های ناخلف، ای دشمنان جان، که لحظه که از سر راهم گذر کنید. ای هرزه ها که پنجه خونین کشیده اید، از کینه ها نصیبه خونین چشیده اید. ذات شما همه سوزنده های جان، سازنده های محکمه را هنوز هم من میشناسم و بر دادگاه اهل بشر میکشم هنوز. با عیب ننگاور و بیرحمی شما در سینه ها نماند و جز کینه های تلخ. در آب و خاک وحشت خونخواهی و اجل بر قصد جان آدم و عالم فرو نشست. تا چند این چنین، تا چند این چنین پامال مرگ می شود آمال آدمان، ارمان مادران. تا چند زندگانی ناجور می کنیم. مرگاور است، مرگاور است راه ما در روزگار ما، ناخورده است حصه ما در دیار ما. کو بچه های من، کو بچه های من، تا آنکه سنگ بستم من باز زندم. از اشک من هنوز تر می شود زمین، از خشم من حصار خدا